الله الرحمن الرحیم. خواندن ایسیو تارا، ایسیو کسنس با پارت نامبر 136,60,000 رو میخوایم انجام بدیم. این ایسی رو از دو طریق میتونیم بخونیم و دانلودش رو انجام بدیم و یا بخوایم ریمپ هم بکنیم، میتونیم عملیات ریمپ رو روش انجام بدیم و چکسامش رو اصلاح کنیم. برای خوندن از طریق OBD بایستی بیام، البته چون توی این ورژن 10.78 که ما داریم توی قسمت OBD آپشن بوش کسنس شاهین رو داریم فعلا. پس از این طریق اقدام میکنیم، تایید رو میزنم، تایید، و خواندن از قطعه رو که بزنم شروع میکنه از طریق OBD این رو بخونه. و برای اینکه بخوام اینو از طریق جیتک بخونمش که بتونیم هم ایپرامش رو بخونیم هم قسمت فلشش رو، میتونم بیام از انتخاب قطعه ECU پروگرامر کسنس فلش و ایپرام. من ابتدا ایپرامش رو میخوام بخونم، تایید رو میزنم، مشخصات رو بهمون میده، مطابق عکس دقیقاً به P05 رو به اینجا لعین میکنیم، خواندن از قطعه رو میزنم، این قسمت ایپرام اینیسی رو خوندیم و ذخیرهش میکنم. میام دوباره مجدد انتخاب قطعه کسنس شاهین فلش. البته گفتم چون فعلا تارا اضافه نشده و شاهین هستش، شاهین رو انتخاب میکنم، تایید رو میزنم، مطابق عکس خواندن از قطعه رو میزنم، شروع میکنه قسمت فلش رو بخونه. منتظر میمونم تا خواندن از فلش به پایان برسه. در این قسمت حالا لازم است که یه توضیح بهتون بدم که اینکه ایسیو تارا رو به راحتی ما میتونیم در مرکز آپکو تو قسمت ریمپ و دیتیلینگ این ایسیو رو به راحتی میتونیم ریمپش کنیم بدون اینکه گارانتی ابطال بشه، و دوستانی هم که خودروی تارا رو هم دارن میتونن اقدام کنن برای اینکه بحث ریمپ و انجام کارهای مربوط به تقویت و یا تیونینگ هم که دوست داشتن انجام بدیم که بدونه که گارانتیش باطل بشه. در اینجا خواندن قطعه به پایان رسید و این رو هم ذخیره میکنم. با تشکر از اینکه وقتتون رو در اختیار ما قرار دادید.